خانه ها و دکان ها تخریب میشن. در اینجا ما آمدیم به سرک چهارراه قنبر الی کوتل خیرخانه. به خاطر تو هر گپ واضح ازش پرسان میکنی من خود دیدی دیگه اونه. حافظ جان. من خو گپم شف نه شفتالوست. خوب گپم. اما قصه است که میگم ماهان صاحب باز چه گل به او داده. کار ما، هدف ما خدمت کردن است. طبق اصول و مقررات امارت اسلامی افغانستان ما پیش میریم. در حدود 90 خانه است اینم کلش که تقسیم میشه برای شاروال کل پیسه از یارا میته. همین پیسه از زمین ساختمانش نمیته، نه زمینشون. زمین دولتی است. هجومگیری میکنه، خانه را میبینه پخته است، نیمه خام است، پورا خام است. حتی از یک خشتی از هم پول داده میشه. 30 لک جای خریدی، یک 25 لک مصرف کردی. 30 و 25 55 لک. این تخریب با خاطر اصلاح است، این تخریب با خاطر سرک است. میخوایم که ما ناحیه پنجم ما در سطح افغانستان یک الگو بسازیم که ناحیه 5 یک الگو باشه به هم افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. وطندارای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقتتان بخیر باشه. قربانتان از اینکه گزارش‌های ما را همیشه در آریانا می‌بینین، در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا تماشا می‌کنین. و این گزارش ما همچنان خوش آمدین. هفته و کابل در این روزها دیگه خیلی گرم است و شما کوشش بکنید خدای ناخواسته مریض نشین. و یک موضوع دیگه می که کرونا را هم میفهمین دیگه که بسیار خطرناک و کشنده است. کوشش بکنین که اگر واکسینش نگرفتین بگیرین، واکسین کنین خدا. اگر نه که واکسین گرفتین باز هم دوز تقویتیش برای شما تطبیق میکنن که ترس راست نداشته باشین. 2 دوره است، در هر دورش 17 ولایت واکسین میشه که یعنی 34 ولایت تکمیل میشه. کسایی که 18 هستن یا از 18 بالاتر، این فراموش نکنین. و همچنان امشب 5:30 مسابقه کرکت فاینال کرکت لیگ برتر هندوستان را بین چینای سوپر کینگ و تیم راشد خان فراموش نکنین. امشب تیم راشد خان تشویق بکنین که نور محمد همچنان نور احمد همچنان از بچهای افغان ما است. بر صورت در یک بخش دیگه از کابل آمدیم. همون رقمی هم که میبینین ما در پشت سر ما گفته همون مردما یا در عقب خانه ها و دکان ها تخریب میشن. در اینجا ما آمدیم به سرک چهارراه قنبر الی کوتل خیرخانه. اینی سرک که شما میبینین از طرف چهارراهی قنبر سرک آمده از این سمت و این دیوار اگه ببینین دیگه میفهمین که کجا است. این قسمت به چهارراه قنبر وصل شده و اینی سرک که به طرف کوتل خیرخانه میره. زیادتر خانه ها تخریب شده، در اینجا دکان ها تخریب شده، در فعلا هم در حال تخریب کردن هستند. بیاییم همراه وکیل منطقه گپ بزنیم و ای که چقدر کار خوب شده، مردم تا چه اندازه از این کار راضی هستن نیستن، به رضایتشان شده، وقت دادن برشان. من حیثیت گزارشگر وظیفه ما سالا دیگه. خدا کنه کسی ضرر ندیده باشه. به اون شکل که قانون است، به اون شکل که اجاب میکنه. بیاییم که همراه یک چند نفر من اینجا باید گپ بزنم. تشکر از اینکه با ما هستین. در پهلوی ما وکیل صاحب این منطقه هستند. چقدر خوب است که خود معرفی بکنن، خودشان خود معرفی بکنن، بعد از او باز گپای ما است. وکیل صاحب اول خود معرفی کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب نورالله فیضی، وکیل گذر 36 او چهارراه قنبر ناحیه پنجم. آها، همین سرک که از چهارراه قنبر آمده طرف شهرک زاکرین میره دیگه، کوتل خیرخانه. مردم از این سرکی که از طرف چهارراه قنبر به طرف شهرک زاکرین میاد، مردم بسیار خوش هستند و بسیار خوشی یاد میکنن. او همه مردم از این خوشی یاد میکنن. بسیار تشکر. این خانه ها چرا تخریب میشه وکیل صاحب؟ این خانه به خاطر از تخریب میشه که سرک در این مسیر تیر میشه او شاروالی همین مصرفی که مردم میکرده این مصرفش شاروالی به مردم میته. او مردم هم دیگه اکثر بسیار بیچاره و غریب هستند. اگر هم شاروالی رئیس خود شاروال صاحب همون کسی که مسئولش هست همون پیسه را که زودتر به مردم بده اگه اون سرپناه بر خود بسازن خوبتر میشن. وقت داده بود به خاطر از اینکه در نقشه سرک آمده تخریب میشه؟ بله، برای مردم وقت داده بود. تقریبا در مدت 1.5 ماه میشه 2 ماه میشه اینجا به مردم اینجا انجینر آمده بودن، خطرناکی کرده بودن او در دو هفته میشه به مردم وقت دادن که خانه‌تون تخریب بکنه یا یگان دفعه میراتن شاروالی که همین مسیر سرک یکم تغییر بکنه طرف از می دیوال پانتون بره او شاروال قبول نکرد. اول نمی نقشه سر مردم پیاده میشه، مردم خانه خود تخریب میکنن. صحیح.
حالا خب فعلا خود تخریب کرده میره، کاش که پیش از پیش میره غمش هم میخوردن که حالا همو بعض چیزایی هم که بعد از چپه شدن کار میایه او هم زیر گل خشت میشه دیگه. برازیل گفته شده بود، برازیل هم تقریبا 2 هفته میشه که برازیل گفته شده که شما خانه تخریب کرده یا که تخریب نکرده مسئولیتشان در گوش خودشان است. یعنی که نایه بر شما وقت داده بود دیگه. بله نایه به ما وقت داده بود، تقریبا 2 هفته میشه که نایه به ما وقت داده بود. بله این که تخریب میکنه باز مصرفش هم میته برای کسایی که در اینجا خانه داره تخریب میشه. امی خانه‌ای که تخریب میشه تقریبا در حدود 90 خانه است، اینم کلش که تخریب میشه برای شاروال کل پیسه از یارو میته. امی پیسه از زمین ساختمانشون میته، نه زمینشون. زمین دولتی است. پیسه و مصرف که ساختمان قبلا ساخته بودن دیگه خانه. بله اونم. از کی در اینجا چپه شده فعلا؟ اینمی خانه زرد از کی است؟ اینی خانه زرد. همون کاکا را تو یک بار باش خیر همون تو بریم پیش کاکا. کاکا سلام علیک. جور هستی؟ کاکا خوب هستی؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ بخیر است جان جور خیر. بخیر هستی؟ این خانه زرد از خودت است؟ بله از ماست. خب چقدر وقت میشه اینجا آباد کرده بودی؟ والا ما یک 6 سال میشه. 6 سال؟ این جای زمین خریده بودی؟ زمین خریده بودیم ما. چقدر خریده بودی؟ چند بسواد؟ این زمین در این منطقه ما خریدیم 30 لک. اینمی خانه زردک آباد کردی؟ خانه زرد دو طرف شد. چند منزل آباد کردی؟ 2 منزل. چقدر مصرف کردی در خانه؟ والا 24 لک 25 لک مصرف کردیم. 24 لک 25 لک. 30 لک جای خریدی، یک 25 لک هم مصرف کردی. 30 و 25 55 لک. حالا چه قیشه پس دوباره برات میته پیسهش حکومت چه قیشه باز نمیته؟ معلوم نیست دیگه. گفتن از جای نمیته وکیل صاحب گفت. از زمین نمیته، نه زمین چون دولتی است. همون وقت که میره خریدی یک فکر نکردی سرش که باز نقص نکنی؟ در کل جای هم تو بود. مجبوری زمین خودش زمین نمره خود فروختیم آمدیم اینجا. کاش که اون نمره ای رو نمیخواد. قسمت دیگه. خیر. حالا خب مصرف آن یک مقدار شخ میته که اگه خرابی چپا کنه. گفتن دیگه باش معلوم شه چی. خدا کنه که همین گفته به مو عمل شه. بشک. من از مامان صاحب پرسان میکنم که قضیهش چی رقم است. خوب گپ. مامان صاحب میگه باز کل گپ. ما از مامان صاحب پرسان میکنم وظیفه ماست. همونطور که صدای اونا را داره همیشه به نشر میرسانیم. گپشان از شما را همچنان. زنده باش شفی جان، بخیر باش، آرام باش. تشکر. حالا چقدر ما بسیار کم تخریب کرده دیگه، اما از مامان صاحب خواهش کردیم گپ ما رو قبول کرد. باز ما خود ما تخریب میکنیم. حالا ما گفت خیلی برندایش بزنم که یعنی مثل کل اگه یک رقم شود قانون بجای شود که نگه که از ما را تخریب کردم. خب که نکنه باز میگه خیلی چی کاره بود که زیر نکردی از ما را تخریب کردی. باز مامان صاحب خواهش ما را قبول کرد. خانم از ما از بیادره که ما مریض هم است دیگه گفتم خواهش کردیم خواهش ما را قبول کرد خانه شاب. آدم خوب است. بسیار تشکر. حالا دیگه سند هم خوب از سابق نداری دیگه چیزی؟ سند خونم یک کتابچه صفایی و کتابچه برق همین گپا داره. قواله که باشه نیست دیگه ثبت راجستر شد. خب اون خریده بودی دیگه. حالا خود کابل در بسیاری جاها که مردم از مجبوری اما تو خریدن آباد کردن. این حالا دیگه یک ذره مشکلات آمدن. خیر است سر عام سر ما. جان در وقتی که وقت دوره دکتر شفقانی تقریبا به اکثر خانواده چی داده بودن، خانه اسنادای چی سند ملکیت داده بود تا نمره که تا 3 بسوه بودن باز داده بود. کسایی که نمرهشون 4 بسوه بودن در پروگرام بعدی بودن که باز ما می بودن که دولت سقوط کرد دیگه متمان. بسیار تشکر. بخیر باشی. خودت من حیث وکیل این منطقه از اینمی کار که حالا نقشه سرک آمده چقدر خوش هستی چقدر ناخوش هستی؟ ما خوشی ما خدایی است که در منطقه ما در وطن ما که جای آباد میشه، سرک ما آباد میشه، جور میشه، در یک زیاد خوشی میکنیم. او جایی که مردم تخریب میشه خانه‌اش دیگه دل ما برشان میسوزه که مردم بسیار نادار و بیچاره هستن. دیگه از این ادم شارواز هم خواهش ما است که اون پیسایی که برشان تعیین کرده آنوار زودترین فرصت بده برای خود یک سرخانه بسازه، بسیار خوب میشه. بخیر باشین. خانه آباد. ما هم طرفدار تخریب نیست. بس زنده باشین. یک جهان سپاسگزار میکنم. پولشان میتونه اینو پرسان میکنم. به خاطر تو هر گپ واضح ازش پرسان میکنی همین من خود دیدی دیگه اون. من خب گپم شف نه شفتالوست. خوب گپم. همون گپ خوبه. من خدا کس دیگه چیز گفتنی نداره. قربان. بسیار تشکر. خیر باشین. زنده باشین. بخیر باشین.
تشکر از اینکه با ما هستین. سرک چهارراهی قنبر الی کوتل خیرخانه، تخریب خانه ها و کلان شدن سرک، ای که اصل قضیه چی است؟ معاون صاحب رفیع الله احمد زید پالیم است با تمام تیمش، یک تیم دیگهش اونجا مصروف تخریب کردن است. من طرفدار تخریب کردن نیستم، اما قصه است که میگه معاون صاحب باز چه گل به او داده. ما به می خاطر آمدیم، یکی و دوم گپای وکیل صاحب و گپای یک باشنده این منطقه هم که خانهش هم بسیار کم تخریب کردن، زیاد نه، اما کم قانون به جایشه. معاون صاحب سلام، وقتت بخیر باشه. خودت بیننده. سلام و احترامات بر شما بیننده عزیز شما. امیری صاحب، اصل قسمی که امروز شما چی است؟ اصل قضیه امروز سرکی که شمال به جنوب وصل میکنه که مدت 2 ماه پیش پلان این ساحه ترتیب شده بود و مکررن به مردم در این ساحه اطلاع داده شد تا این ساحه را هر چه عجل به دستای خود تخریب کنند. ولی یک تعداد مردم در این ساحه که بیشتر از 35 خانه بودن یا نمیخواستن که خانه خود تخریب کنند. یعنی اگر از یک نظر بگیم خلاف پلان حرکت میکردن و میگفتن که ما ساحه خود تخلیه نمیکنیم. امروز ما عملا آمدیم و ساحه را بسیار اندک خط اندازی برشان کردیم که در این قسمت تخریب میشه و خودتان دست به کار شد. باز تا ساعت عمل منفعه که هستند، مکتب هستند، مکتب خصوصی تبارک و چند ساحه که هستند. مکتب خو نه با پاس و مکتب نه، بودنش دیگه. بله. مساجد هستند، مکتب هستند. در این ساحه ما تخریب نکردیم، برای خودشان مهلت دادیم تا به دستای خودشان تخریب کنند. این سرک یکی از سرک‌های اساسی ناحیه 5 و ناحیه 17 است که سرک ترانزیتی است که عرض سرک 30 متر است و طول سرک 7 کیلومتر است که این سرک از طرف شهروالی کابل با بودجه داخلی خود شهروالی کابل از طرف ریاست حفظ و مراقبت کار پیش برده میشه. در این سرک 2 طرف سرک است، پیاده رو است، در وسط گلدان است، جویچه هستند و گروپ‌های تنوری هستند. بسیار تشکر. این یک سمت دیگه این طرف دیوار کاستک برای دوستا واضح شود. کدام قسمت است؟ این سرک مربوطات وزارت دفاع است که ملکیت مربوط به وزارت دفاع سابقه. بله بله. حالا نه. بله. صحیح. یک چیز دیگه معاون صاحب، بچه تعداد خانه را امروز در پلان است که شما تخریب بکنین به خاطر از اینکه هر چیزی که باشه، دکان هم هر چیزی که یعنی در نقشه آمده باشه در اینجا، به خاطر که ما از وکیل صاحب پرسان کردم گفت بر ما وقت داده بودن. وقت که داده بودین خیلی چرا مشکل چی بوده که میان نکردن همین کارا؟ ما مکررا امیری صاحب با وکیل گذار با مردم محل مجلس داشتیم با قابل یادآوری برشان کردیم یا گفتن که مهلت بدیم، ولی پروژه ما هر چی مهلت بیشتر بدیم پروژه ما با تاریخ میفته، از زمستان می کارهای ما مشکلات پیدا میشه. در این مسیر تقریبا 95 خانه هستند که تخریب میشه و در ظرف 1 سال 2 سالی پروژه بخیر از طرف شهروالی کابل تکمیل خواهد شد. بخیر باشین. یک چیز دیگر که ما باید یادآوری بکنم این که اینمی تخریب طرفدارش نه ما هستم نه معاون صاحب است. اما تو نیست معاون صاحب. همیشه ما خودت در کنترل و این موضوعات میبینم که حالا باز یک گپ نشه که بگوین همین نکات منفی، ولی چیزی که بالاخره هست دیگه قانون باشه. کار ما هدف ما خدمت کردن است، طبق اصول و مقررات امارت اسلامی افغانستان ما پیش میریم. هیچ کار ما خلاف اصول خلاف قانون نیست. بعض افراد و اشخاص مغرضی که هدفهای شخصی دارند و میخواین که تخریب کنن، او هدف خود به هدف شوم خود نمیرسه هم، چون بر ملت معلوم است که هدف ما خدمت کردن است. ما نمیخوایم که سکتور خصوصی فلج شود و نمیخوایم که خلاف اصول هم کار کنیم. ما افراد و اشخاص توصیه میکنیم که طبق اصول و مقررات خود برابر بسازن، قانون مقررات بالای خود تطبیق کنن. ما تشویق میکنیم، حمایت میکنیم، ولی کارهای خلاف اصول خلاف مقررات اسلام امارت اسلامی افغانستان باشد برشان اجازه نمیدیم. چقدر خانه را تخریب کردین، چقدر دیگر را تخریب کردن است. اینا بگوین که یک داره تشویش دمی تخریب خودش نامش یک رقم، همین هم ذهن آدم یک رقم. این تخریب با خاطر اصلاح است، این تخریب با خاطر سرک است. تخریب کدام هدف مغرضانه دیگه نیست. در کوه مردم خودشان تخریب آغاز کردن، خودشان تخریب میکردن. افراد اشخاص که نمیخواستن که تخریب کنن خانه خود و اگر بازی بگیم مقاومت نشان میدادن، در حالی که در امارات مقاومت شده نمیتونه. ایجو اصول مقررات است و شهروند صاحب کابل هدایت دادن که این ساحه هر چی عجل باید آغاز شود. کاری پروژه تقریبا 1.5 ساعت طول کشید. باز هم بسیار خانه هایی که در شروع بودن او از تخریب دور شدن در یک استقامتی که بسیار مشکل کوچک بوده. ما خودم آمدیم به رهبری با تیم انجینری خود و ریاست حفظ و مراقبت با ارگان‌های امنیتی آمدیم کار آغاز کردیم. خیر ببینید موضوع همین مصرف
مصرف میگن تخریب که میکنن مصرفشان میتن. من گفتم چقدر خوب که مصرف بتن اگر تخریب میکنن. یک چیز قابل یادآوری است امیری صاحب که احجامگیری خانه کلشان صورت گرفته. زمین در صورتی که تثبیت شود که زمین ملکیت شخص است برشان بدیل داده میشه. مصارفی که بالای خانه صورت گرفته حد اقل احجامگیری شده مصارفشان پس داده میشن. مردم و اشخاص و افرادی که در اربطات نهی پنجم و در سایر شهر کابل از طرف شهروالی کابل پلان تطبیق میشه مطمئن باشند. شما برین در ساحه خوشحالخان، در ساحه برچی، در ساحه سرک بلاکا ما پروژه را که تطبیق کردیم از همشان پرسان کنیم. خودشان به دستای خود آمدن حقوق خود تسلیم شدن. صحیح. یعنی دلشان جمع. بله. این یگانه تشویشی مردم. حقوق مردم 100% پرداخت میشه. ریاست استملاک می از ساحه هجومگیری میکنه، خانه را میبینه پخته است، نیمه خام است، پورا خام است، حتی از یک خشتی از هم پول داده میشه. این دل کسایی که در اینجا از جمع شده باشه. همین طول و عرض سرک تا کدام قسمت از مشخص اگر بگوییم؟ طول سرک 7 کیلومتر است که از سرک اگر واضح بگیم سرک برچی شروع میشه، می سرک چاره قنبر شروع میشه و پایین میشه به ناحیه 17 سرک طرف سر کوتل. سر کوتل و شهرک زاکرین. شهرک زاکرین بله. عرض سرک 30 متر است. جویچه، پیاده‌رو، گروپ‌های تنویری در وسط گلدان همه موجود میشه. خیلی مقبول میشه. بله. البته این سرک ترانزیتی هم میشه. برادرها که از ولایت‌های شمال میان باز دیگه مجبور نیستن که 2 ساعت مسیر شهر برن باز شهر گرده کردن. بله. اگر میخواین مثلا طرف قندار و علی قنداری طرفا برن ازمی مسیر کوتاه آمده میتون در ظرف 10 دقیقه طرف کمپانی میرسن. راه بیخی شارتکت شده دیگه کوتاه شده. بله. مرا گفتن که گزارشات زیاد شده از ناحیه پنجم. بگو به این ناحیه های دیگه هم بگو که یک ذره. امیری صاحب کار در نواحی دیگه هم جریان داره ولی ما در ناحیه خود میخوایم که ما ناحیه پنجم ما در سطح افغانستان یک الگو بسازیم که ناحیه 5 یک الگو باشه به هم افغانستان، هم از در بخش بازسازی، هم در بخش سرسبزی، در بخش تنظیف، در بخش کنترل و در بخش سایر موارد دیگه یک الگو باشه. ما کوشش نهایی خود همراه تیم خود میکنیم که بخیر نهایی پنجم یک الگو بسازیم. بسیار تشکر. فقط در قسمت مصرف یک چیز یادم نره، مصرف داده میشه اما از چیزی که آباد کرده باشه، از بلند منزل خانه دو منزله، از زمینش دیگه. اگر زمین اثبات شود که ملکیت شخصی خودشان است حتما داده میشه. از اون داره. بله. اگر نه که زیادتر شاید اثبات نشه دیگه. اگر اثبات نشه خود زمین دولت است، دولت نمیتونه که زمین خود را به مردم پیسه بده. پیام چیز برای مردم. بازم در آخر یک پیام دارم وطندار عزیز، بیاین دست به دست داده به امارات اسلامی افغانستان دست بتیم، حمایت کنیم، شانه به شانه پیش بریم و دستای خود وطن آباد بسازیم. ثابت شد که دیگران نمیخواین وطن ما آباد شود و بالخصوص با شهروالی کابل همکار باشیم تا بتوانیم شهر کابل را قسمی که ما گفتیم که ناحیه 5 یک الگو میسازیم، شهر کابل را در 34 ولایت یک الگو بسازیم. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. تشکر از اینکه برنده گزارش ما بودید. این گزارش ما گزارش جدید بود که برای شما آماده کردیم. خدا کنه که این گزارش برای شما قابل قبول بوده باشه. از چند لحاظ، از اینکه سرک چهارراهی قنبر تا به کوتل خیرخانه کلان میشه، قیر میشه، جور میشه، سهولت میایه برای مردم ما، برای ما و شما سهولت میایه. خوبی هایش ای است. اما از یک طرف دیگه خانه ها تخریب میشه، خانه، دکان، همه جاهایی که بوده تخریب شده. منتها تخریب هم زیاد نیست، تخریب هم خیلی کم، او قدر هم نیست که باز ایره مردم کلان بسازه. تخریب هم قدر که قانون بجای شود. گپ چی است؟ من که پرسان کردم خیلی وقت برای از اینا وقت داده بود ولی 2 هفته هم باز برای بار آخر گفتن که برایشان وقت داده بود اما همو قسمت را که خط کرده بودن همو قسمت خودشان تخریب نکرده بودن یا تخلیه نکرده بودن. خب بالاخره تخریب میشه دیگه. چی که یک نفر بیارن خودشان تخریب بکنن هنوز آسان‌تر هم میشه که امروی کار امی اسکواتور دولتی تخریب میشه. باز جای خوشبختی و خوشحالی دایی است که اگر تخریب میکنن
جدا از همه موضوعات باز پولش برشان میتن و ما ایرم از زبان معاون صاحب برای شما داشتم گزارش که شما هم شنیدین. فرصت گزارش ما هم تمام است. تشکر میکنم از شما هم که بیننده گزارش ما بودین. خداحافظی میکنم با امید پیشرفت‌های بیشتر در کشور عزیز ما افغانستان، اما بدور از تشویش‌ها و جنجال‌هایش. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.